خب شنوندگان عزیز، همونطور که مستحضرید این روزها در همه جای دنیا صحبت از واکسن کرونا هست. به همین دلیل خدمت معاون وزیر بهداشت هستیم تا ببینیم نظام در این رابطه چه تدبیری اندیشیده. آی دکتر شلیلچی، سلام علیکم. با سلام به بقا و ازبای واکسیناسیون و اول واکسن عالم امکان باب راحل در خدمت شما هستم. آی دکتر، میخواستم ببینم که شما آیا واکسن فایزر رو وارد کردین؟ واکسن چه چیزه؟ ما الان خودمون داریم واکسن تولید میکنیم. الان بقیه کشورها زنبیل گذاشته از ما واکسن بخرن. واکسن تولید میکنیم؟ آی دکتر ببخشید، شما هفته پیش تو همین برنامه گفتیم مردم با پاچه پیژامهشون ماسک درست کنن. حالا چی شد که دفعه به تولید واکسن رسیدیم؟ خب با همون پاچه پیژامه رو چلوندم، آبش رو گرفتم، شد واکسن. حالا فرمولش رو نمیتونم بگم چون کار دکتر فخرزاده بوده که با خودش به درک اعلا برده. ضمن اینکه همونطور که مقام عظما گفتن امسال سال جهش پیژامه، ببخشید جهش تولیده. بله خب، حالا این واکسنی که تولید کردین تستم کردین؟ بله تست کردیم، اتفاقا خیلی موفقیت آمیز بوده. آخرین نمونهش هم آیت الله یزدی بود که از بس جنسش خوب بود که سرزرب آنتی رهنتشون عمل کرد و خلاصه الفاتحه. آقای دکتر، دانشمندا میگن که این واکسن باید تو دمای خیلی پایین نگهداری بشه. آیا نظام چنین تجهیزاتی داره؟ بله، ما تجهیزات بسیار پیشرفته داره. از این کلمنا هست، یخدود از این یورالتا هستش، توش آلاسکا میذاره. یا تو شما یادتون هست یا نه، از این یخچالا که درش رو باز میکنید چراغش روشن میشه. از اینا من خودم وای میسای روشن میکنه خوابش رو. همینا هستش. آقای دکتر، عوض این همه دردسر و کلمن و یخدون و این چیزا بهتر نبود میخریدیمش؟ آقا شما واسه که دعوت در جای گرم بلند میشه، چه درغاز پول داریم که اونم سهم لبنان و عراق و یمن و ایران که حکم واکسن مقام عظما را دارن. حالا شما با همین روغن بنفشه کنار بیا که این حماسه واکسن نظام رقم بخوره، بعد بقیه شما حالا با هم دیگه صحبت میکنه. بله، با تشکر از دکتر شلیلچی.